سلام بچه‌ها، امروز قراره یکی از بهترین میکروفون ها رو برای تولید محتوا برای یوتیوبرهای تازه کار با هم تست کنیم. تا آخر ویدیو همراه من باش. چند وقتی بود که کلا من با میکروفون یعنی آسفالت شدم به معنی واقعی. میکروفون مثلا من میارم نزدیک، قشنگ صدا راحت خوب میگیره، واضح برای یوتیوب میتونم قشنگ آپلودش کنم. اما مثلا میکروفونی که تا یه مقدار دور، حتی مثلا زیر گردنم میذارم، کلا صدا 10 لول کاهش پیدا میکنه، انقدر وضعیت صدا بده. بعد منم به فکر میکروفون افتادم و یه میکروفون تهیه کردم. این میکروفون من از شرکت صدا استور تهیه کردم، همینطوری که میبینین. میذارم آدرساش و سایتشو توی کپشن، اگه دوست داشتین حتما یه سر به سایتشون بزنین. قیمتاش خیلی به صرفه است و چطوری بگم، خوبه. خلاصه بریم توشو باز کنیم ببینیم که اول چی داریم. میکروفونمون هستش، ولی فکر نکنم دیگه با برگشت نیاز داشته باشیم. خب بچه، من این میکروفون رو در واقع به خاطر این انتخاب کردم چون اولا قیمت خیلی مناسبی داره، بعد کیفیت خوبی داره و میتونه برای یوتیوبرهای تازه کار خیلی میکروفون خوب و بهینه‌ای باشه. چرا؟ چون این میکروفون مثل میکروفون‌های دیگه نیستش که مثلا ما چند تا میکروفون داریم در حالت عادی، میکروفون‌هایی که باید فقط روبروشون صحبت کنیم. حالا من در ادامه توضیح میدم و فرقاشون رو حالا بهتون میگم که راحت تر باشیم. بریم سراغ آنباکسینگش. خب بچه، از بسته‌بندی شروع کنیم. همینطور که میبینید یه بسته‌بندی خیلی معمولی و معمولی داره، خلاصه نمیشه به چیزی تشبیهش کرد. و گارانتی 12 ماهه خودش و غیره. بریم بازش کنیم ببینیم از چه قرار داخلش. من برعکس دارم باز میکنم. بچه همونتش میبینیم اینه. همیشه یه دفترچه داریم که توضیحات رو راجبش داده. میذاریم یه گوشه، اینم به کارمون نمیاد. این چرا لرزید؟ خب خیلی قشنگ بسته بندی شده و فشار خاصی به وسیله ها نیومده که مورد آسیب قرار بگیره هر کدومشون. کابل داریم، یه کابلی که به میکروفون وصل میشه و از اون طرف به کامپیوتر، یا میتونیم با OTG وصل کنیم به گوشی. از این کوچولی ها که نمیدونم کارایشون چیه، برای زمانی که آب میخوره است فکر کنم. پایه است، پایه میکروفون اگه فشاری باشه اصلا مشکل برش پیش بیاد. چند تا برای گیرشه و در نهایت خود میکروفون که به این شکل بسته بندی شده، همونطور که مشاهده میکنین. این اصل کاریه. یه حس خوب بهتون میده. درسته یه مقدار پلاستیکیه ولی سبک هم هست، ولی حس بدی بهتون نمیده. میتونین گینش رو از اینجا تنظیم کنین که اینو الان جلوتر با هم تست میکنیم. خلاصه آنباکسینگش خیلی خوب نیست راستیتش. من خیلی توجهمو جلب نکرد. خیلی وزن کمی داره. خب بریم با هم به کامپیوتر وصلش کنیم، تست صدا ازش بگیریم. خب بچه ها، الان من گین رو گذاشتم روی 100 کامل و اون لول هم گذاشتم روی 100 و الان این صدای کامل این میکروفون هست که همینطور که میبینین من هی دورتر میشم و تون صدام هم عوض نمی کنم و تون صدام همون صداییه که همین الان در حال صحبت هستم و اگه ببینین من هی دورتر و دورتر بشم، این صدا هم به مرور زمان هی کنتر میشه. خب میتونیم گینش هم کمتر کنیم، ببینیم با گین کمتر چقدر میتونه. خب الان من گینش الان رو آخر هستش، میتونیم ببینیم از
بغل ها چطوری صدا رو میگیره. برای مثال الان مثلا من سمت چپ یا راست میکروفون قرار گرفتم و صدای من در واقع به این شکل میاد و اگر دورتر بشم صدای من به این شکل میاد. الان من خودم صدای میکروفون رو نمیشنوم، اگه صدا زیاد یا کم میشه دیگه بچه حلال کنین، نمیشه کاریش کرد. این هم صدای پشت میکروفون هستش. الان پشت میکروفون در واقع به این صورت صدا رو جذب میکنه. از بالای میکروفون هم میتونیم تست کنیم. بالای میکروفون صدا رو به این شکل که من احساس کنم صدا رو کمتر میگیره نسبت به جاهای دیگه، صدا برعکس بشه، صدا به این شکل خواهد بود. در کل به نظرم صدای خوبی داره، مثلا برای ویدیوها که من معمولا میکروفون میذارم در این سمت و دوربین رو میذارم این سمت و کلا یا گیم پلی یا درباره موضوعاتی با هم صحبت میکنیم، صداها رو خوب میگیره به نظر من. الان گینش رو آخره رو ماکسیمیومه. اگه مثلا صدا اذیت کرد اینو باید به صورت دستسازی گینش رو بیاریم پایین‌تر. الان من میبینم، الان من گینش رو میذارم رو وسط. الان گین یه همچین حالتیه، صدای متوسط و نرمالی رو احساس میکنم داره به شما انتقال میده. و اگه گین رو کامل رو صفرم بذاریم همینطوری که میبینین صدای من خفه میشه. خلاصه گینش رو 100 باشه میتونیم بریم مثلا از پشت. من دیگه از شهرمون میکروفون یقه‌ای راحت شدم. ببینیم چقدر اطراف رو میگیره. برای مثال الان من در فاصله تقریبا 1 متری قرار گرفتم. ببینم صدای منو در چه حد داره، میتونه قشنگ صدای منو بگیره یا نه. مثلا این زمانی که من روم به پشت باشه چطور، مثلا من الان دارم با دیوار صحبت میکنم، در واقع صدای منو تا حدودی گمونم بگیره. حالا باید بیام توی ادیت ویدیو ببینم صدا از چه قراره. در حال حرکت هم باشیم میتونیم این تست هم بکنیم، همینطوری که مثلا صدا از طریق جابجا شدن سریع صورت بگیره یا مثلا از جامون داریم بلند میشیم، مثلا من نمیدونم چرا فعلا. خب اینا رو هم اگه مد نظرتون هست داریم تست میکنیم. در صورت باد هم مثلا اگه زیاد نزدیکتر بشین یه سری کلمات رو تلفظ کنین، به میکروفون حساسیت نشون میده میکروفون به اون کلمات. مثلا من تا جایی که یادم فکر کنم پ بود، س بود، چه بود، نمیدونم حرفایی بود که میکروفون حساسیت نشون میده نسبت به این حروف ها و صداتون رو یه جوری اینطوری مثلا پخش میکنه. نمیدونم چطوری مثال بزنم. حالا رو این میتونین اون پاپ فیلتر بندازین که حالا من جلوتر خودم یه پاپ فیلتر میذارم براش که الان دیگه وقت نمیشه متاسفانه. این بود از تست این میکروفون. بعد اینکه الان صدا رو ماکسیمم خودشه، میتونین اینو هی کمش کنین یا زیادش، بیشتر از این دیگه نمیشه، ولی میتونین از این کمترش کنین. توی ادیت ویدیو هم میتونین کم و زیادش کنین تا حدودی. این آخرین حد توان این میکروفونه تا جایی که من اطلاع دارم. الان مگر اینکه از کارت صدام بتونیم یه قدرتی بهش اضافه کنیم که من در جریان نیستم، ولی در همین حد به نظرم از صدای خوب و اوکی در واقع میده. از خوبیای این میکروفون اینه که میشه این میکروفون رو با OTG به گوشی وصل کرد و از طریق گوشی باش صدا ضبط کرد که این هم نکته مثبتیه. این میکروفون در واقع برای من حدود 1,700,000 تومان در واقع برای من آب خورد که به نظرم قیمت بدی نیست برای همچین میکروفونی. برای شروع خوبه همچین میکروفونی. حالا بعدنها میتونیم این میکروفون رو بهترش کنیم و این به نظرم کار من تا حدودی را میندازه. خب خیلی ممنونم که تا اینجای کار همراه بودین. اگه از تست این میکروفون خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنین، چنل هم سابسکرایب کنین. تا درود دیگر، بدرود.